سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که مثل همیشه حالتون خوب باشه. من مرتضی هستم و امروز قراره با هم گردشی داشته باشیم در ساحل زیبای رودسر. امروز چهارشنبه 23 خرداد ماه و ساعت حدود 5 عصره. به دلیل درخواست عزیزان تصمیم گرفتیم ولاگی از ساحل زیبای رودسر تهیه کنیم. شهر رودسر یکی از زیباترین ساحل‌های شمال کشور را داره. ساحلی ماسه‌ای که طرح سالمسازی دریا هم در این شهر اجرا شد. طرح سالمسازی جهت شنا و تفریح خانواده‌ها در خیابان شهدا در نزدیکی میدان سفیر امید قرار داده. برای رفتن به این مکان باید از میدان طالقانی یا میدان سپاه سابق به سمت بیمارستان شهید انصاری حرکت کنید. تقریباً تا رسیدن به لب ساحل 3 کیلومتر راه داریم. در این منطقه علاوه بر فضای مناسب برای شنا، وجود غریق نژاد، وسایل تفریحی آبی، رستوران، کافی شاپ و فروشگاه جهت راحتی شما عزیزان قرار دارد. از های جمعه و روزهای تعطیل این مکان مملو از جمعیته. شهر رودسر در 70 کیلومتری شهر رشت یعنی مرکز استان گیلان و در همسایگی شهرهای شلمان، املش و کلاچای قرار دارد. جاهای دیدنی این شهر بسیار زیادند و بازار هفتگی این شهر در روزهای یکشنبه برگزار میشه. هفته پیش ولاگ گردش در بازار رو براتون در کانال قرار دادیم. برای دیدن جاهای دیدنی زیبای این شهر و بسیاری از ولاگ‌های دیگه مثل قدم زدن در هوای بارانی شهر رودسر میتونید به پلیلیست شهر رودسر مراجعه کنید. لینک این پلیلیست رو براتون در قسمت توضیحات ویدیو قرار میدم. خواهشاً با لایک ها و کامنتاتون ما رو در مسیر بهتر شدن حمایت کنید و برامون بنویسید که دوست دارید از کجای گیلان زیبا براتون ولاگ تهیه کنید. در ضمن در روزهای یکشنبه و پنجشنبه هر هفته در این کانال ولاگ جدید قرار داده میشه. امیدوارم که از این گردش لذت ببرید.
این قایقان همه دیشونی ما الان شدرم فردا هم دارم شدرم به قایق دیشونی یا پیمانی بودیه